درود بر شما، به چنل آژان خیلی خوش اومدید. سوژه این قسمت یه مرد جوون ایرانیه که با دست و جیب خالی وارد کانادا میشه و از صفر زندگی خودش رو میسازه و بعد مدتی همون آدم زحمتکش و پرانگیزه تبدیل میشه به یکی از خطرناکترین گنگسترهای کانادا و با بزرگترین گنگ‌های خلاف اونجا در میفته و بعضا هم همکاری میکنه. ولی چیزی که این فرد، یعنی امید تحویلی، رو به جایی رسوند که بهش میگفتن تونی سوپرانوی ایرانی و 10 مهاجر براش به صورت غیرقانونی کار میکردن، فقط سرعت رشد و پیشرفتش توی اون کسب و کار نبود، بلکه خشونت بی حد و حصری بود که توی پیشبرد کاراش به خرج میداد. اونم تو شرایطی که میدونه زیر نظر پلیس هست و اونا دارن دنباله مدرک درست حسابی میگردن که بتونن محکومش بکنن. ولی خب بازم این تمام ماجرای امید تحویلی نیست، بلکه نقطه اوج کارنامه این فرد، کارنامه جناییش، جایی رقم میخوره که تونست از یک بازداشتگاه با سطح امنیت حداکثری که تا اون موقع هم هیچ کسی نتونسته بود از اونجا فرار بکنه در بره و بره در کنار لیست 10 نفره‌ای قرار بگیره که اون موقع از خطرناکترین مجرمان فراری توی مجله فوربس با راهنمایی FBI تهیه شده بود. به غیر حالا امید که توی اون لیست 10 نفره نبود ولی در کنار اون معرفی شده بود، کسانی اونجا بودن مثل الچاپو، رهبر کارتل مشهور سینالوا، مثل ماتئو مسینا دنارو، پدرخوانده افسانه‌ای مافیای ایتالیا، یا حتی داوود ابراهیم، سلطان مواد مخدر هند. اینا همه توش قرار داشتن و تو پرانتز درباره هر سه تا موردی که الان اسپردم هم توی کانال داکیو دراما ویدیو هست و لینکشون رو میذارم تو توضیحات و دیسکریپشن این ویدیو، میتونید تماشا بکنید. خب حالا که مشخص شد با چه آدم مهم و با چه پرونده جذاب و جنجالی طرفیم، بیایید وارد زندگی امید بشیم، امید نینو تحویلی، و ببینیم این آدم با استعداد چطوری به چنین فرد خطرناکی تبدیل شد. امید آبان 1349 خورشیدی یا 1970 میلادی توی تهران به دنیا میاد. 24 سالگی تصمیم میگیره مهاجرت کنه از ایران و بره کانادا و با مهارت‌ها و توانایی‌هایی هم که داشت اونجا یه زندگی خوبی برای خودش بتونه بسازه. و چیزی هم که حالا از شخصیتش مشخصه، چون کلا توی گزارش هایی که رسمی و غیر رسمی منتشر شده از خیلی از جزئیات زندگیش، خصوصا قبل از اینکه بشه یک پدرخوانده مافیایی، خیلی اطلاعاتی نیست. ولی خب میشه حدس زد که آدم کاری بوده، آدم زرنگی بوده، چون به محض اینکه وارد کانادا میشه 1373 خورشیدی 1994 میلادی، از سخت ترین مشاغل شروع میکنه و خودش رو با اون شرایط واقعا سخت و واقعا یه وقتایی له کننده مهاجرت که خیلی از ایرانی هم تجربه کردن، توی اون سن، توی 24 سالگی وفق میده. از ظرفشویی و کارگری تو رستوران بگیر تا نقاشی ساختمون و کارهای فنی مختلف، و ماه‌های اولیه رو اینجوری با همچین کارهای سخت و کم درآمدی پیش میبره. امید، این جوون مومشکی چشم قهوه‌ای 178 سانتی متری و 78 کیلویی، توی ونکوور مستقر میشه که یکی از شهرهای منطقه لاور مینلند توی استان بریتیش کلمبیا، و زندگی توی این منطقه لاور مینلند خیلی هم همین قضیه هم تأثیر میذاره روی زندگی و شخصیتش. این منطقه بزرگی هم هست، نزدیک سواحل اقیانوس آرامه و دوره‌ای هم که امید وارد شده اواسط دهه 90 هم رشد اقتصادی رو داره تجربه میکنه، هم رشد جمعیتی، یعنی یک انفجار جمعیتی تقریبا داره رخ میده که طبیعتاً بخش عمده‌ش به خاطر مهاجرپذیری اونجاست. ایرانیان مهاجر هم اتفاقا بخش مهمی از این جامعه و دهه 90 موج دوم مهاجران ایرانی به کانادا و مشخصاً ونکوور که بخشی از لاور مینلند به حساب میاد. موج اول بعد انقلاب بودن. امیدم تو این وضعیت که وارد شده و خودش رو لابلای اون آدما داره میبینه، فکر میکنه که خب من الان ماها این همه کار سختم کردم و اون چیزی که میخوام نشده. البته توجه داشته باشید که بعد 1 سال اول که حالا اون کار رو انجام داد، امید تونسته بود مثل خیلی از ایرانی‌های ساکن ونکوور یه کسب و کار کوچیکی اون موقع برای خودش راه بندازه.
یعنی کسب و کاری بود که توش ماشین اجاره میدادن و این هم تو سالهای آینده رشد میکنه و به معامله ماشینای گرون قیمت هم میرسه تو سالها بعد. ولی اون موقع که تازه این بیزنس رو هم راه انداخته اصلا حس و حال خوبی نداره و توی گزارش هم هست که یه جورایی دوچار وسوسه این شد که من باید سریعتر پولدار بشم و یه سری تو سرا در بیارم توی اون جامعه ایرانی ها خصوصا. احتمالا تو همین سالهای اولیه هم هست که امید ازدواج میکنه تو کانادا. حالا چرا میگم احتمالا؟ چون دو جور گزارش ها هست. بیشتر گزارش های غیر رسمی میگن اون وقتی وارد شد هم زن داشت هم بچه داشت، ولی تو گزارش های رسمی نیست. و حتی شما به اسم همسرش و برادرای همسرش هم نگاه بکنید، اسم همسرش پاملا سیماپاله، برادرای همسرش که دیگه با امیدم وارد شراکت اقتصادی قانونی و غیر قانونی میشن اینان: آلوین روی هیت پال و رجینالد سانجای پال. یعنی کاملا مشخصه که ریشه هندی دارن خانواده همسرش. به خاطر همین میشه نتیجه گرفت که امید توی کانادا ازدواج کرده و خیلی زودم صاحب 2 بچه شدن که عکسای اون 2 بچه رو روی بازوهاش هم تتو کرد و دیگه همیشه موند روی بدنش. بعد حالا به غیر این شرکتی که زد و ماشین اجاره میدادن، یه شرکت نظافتی هم زدن به این امید که درآمدش بیشتر بشه. ولی 5 سال میگذره نهایتا از این ماجرا، یعنی به اواخر دهه 90 میرسه و مطمئن میشه که نه دیگه واقعا نمیتونه. یعنی این زندگی اونی نیست که این آدم میخواست. این میخواد خیلی سریع رشد بکنه و این مدلی هم نمیشه. پس بهتره، یعنی اینجوری تصمیم میگیره که بهتره برم سراغ کارهایی که خیلی سریعتر میشه به پول و پله برسم و یه سری تو سرا در بیارم توی اون بخش از جامعه کانادا. اون موقع توی این منطقه لاور مینلند 3 باند مافیایی فعالیت میکردن که ستونهای اصلی تجارت غیر قانونی خصوصا مواد دست اینا بود بیشتر. یکیشون UN Gangs بود، United Nation Gangs. حالا خوردم اسمش چیز دیگه، مثلا اشاره‌ای داره به UN، که شامل گروه‌های چند قومیتی ساکن کانادا بودن. اعضاشون هم ریشه‌های مختلف داشتن، ریشه‌های اروپایی داشتن، چینی داشتن، آسیای شرقی داشتن و البته ایرانی. بیشتر هم درگیر تجارت ماریجوانا و کوکائین بودن. دومیش ولف پک بود، یک گروهی باند مافیایی به اسم ولف پک که اینها در ادامه با برادرز کیپرز وارد یک ائتلافی شده بودن. تو حوزه‌های خیلی مختلفی هم فعالیت می‌کردن، از قاچاق مواد و انسان تا اخاذی و چیزهای مختلف. و سومیش هم باند رد اسکورپیون بود که قاچاق و پولشویی انجام میدادن. رقابت این 3 جناح با هم دیگه بارها باعث شده بود خشونت‌های شدیدی اونجا رخ بده. ولی خب کسی هم اگر میخواست وارد کار خلاف بشه چاره‌ای نداشت جز اینکه با یکی از اینا همکاری بکنه یا متحد بشه. ولی خب نکته مهم در مورد امید تحویلی اینه که هیچ وقت از همون ابتدا عضو هیچ باندی نشد و از همون اول تصمیم گرفت که از همون موقع، یعنی که تصمیم گرفت وارد خلاف بشه، مستقل کار کرد و تا آخرم مستقل موند. این خیلی نکته مهمی برای شخصیت شناسی این آدم. و حالا به هر حال مجبور بود همکاری هم بکنه دیگه. از بین اون 3 هم به UN نزدیک شد به خاطر اینکه همشون مهاجر بودن و توشون ایرانی هم بود. خودش هم بعدن گفت بعدها که به همکاری و اتحاد با 3 باند افتخار میکنم. یکیش همین UN Gangs بود، یکیش انجمن ترایات ها که اینا بخشی از مافیای چین به حساب میان که وارد امریکای شمالی هم شدن خیلی وقت پیش و باند خیلی قوی، یعنی بسیاری از مافیایی های چینی که ما میبینیم یا حالا تو فیلم ها چه تو واقعیت، اینا اکثرا مال همین ترایادن. اگر هم میخواید بیشتر راجع بهشون اطلاعات کسب بکنید، یه لینک ویدیو هم میذارم که در مورد اینها من پارسال توی کانال داکیودراما ویدیو منتشر کردم، اونجا میتونید آشنا بشید با این گروه. سومین گروه هم که امید به همکاری با اینها افتخار میکرد هلز انجلزه که یک کلاب موتورسواری قدرتمندن، ترسناکن. احتمالاً شنیدید. اگر دوست هم دارید که در آینده راجع به هلز انجلز کاری ساخته بشه بگید، چون برای خودم خیلی اینا جذابن. پس این نهایتاً تصمیم میگیره که به همراه برادران خانومش برن علاوه بر اون بیزنس کرایه و معامله اتومبیل وارد کار خلاف هم بشن. از همون اول هم مواد رو شروع میکنن. خیلی هم زود با باندهای متوسط ونکوور ارتباط میگیرن، خرید فروش کوکائین میکنن، متامفتامین، تریاک حتی، و کم کم پول خیلی خوبی به جیب میزنن. تو این بره از زندگیش نشون میده که یکی دیگه از مهارت‌های مهم شبکه سازی بوده و مدیریت تیم بوده.
چرا که بدون پشتیبانی خیلی نکته مهمیه. بارها ما زندگی همچین افرادی رو بررسی کردیم دیگه. خیلی سخته بدون عضویت توی یک گروه بزرگ تو مستقل از صفر شروع کنی و 3-4 ساله به جایی برسی که مثلا 30 تا مهاجر ایرانی برات کار بکنن، کار خرده فروشی رو مثلا اونا انجام بدن. ضمن اینکه این سودآوری بالا باعث شد که کسب و کار قانونیشون رو هم توسعه بدن. به همراه همسرش و برادران همسرش یک کمپانی ثبت کردن، پلاتینیوم تاج، که ساختمون این کمپانی رو هم بعداً به اسم همسرش پاملا کرد. مطمئنا این کارم پوششی بوده بیشتر برای قاچاق و پولشویی، ولی خب توسعه هم میدادن این کسب و کار رو و کم کم به ماشینای خفنی هم رسیدن. یعنی ماشینای گرونی رو معامله میکردن، BMW 330 430، پورشه باکستر 2000، فراری F 335 1999. خب اینا مشخص میکنه که به چه ثروتی رسیده بود و همینا هم کلی سودآوری براش داشت. به نوامبر 2000 میرسن. ولی یه روزی که امید به همراه یکی از برادران همسرش آلوین توی یک مرسدس بنز نشستن، حدود 3 کیلوگرم کوکائین همراهشونه. گویا حالا توی یکی از گزارش‌ها هم هست که 8 کیلو تریاک و نیم کیلو متامفتامین هم همراهشون بوده، ولی بیشتر تمرکز روی اون 3 کیلوگرم کوکائینه و یهو توسط پلیس دستگیر میشن. بالاخره شما به زندگی همه پدرخوانده‌های مافیایی بزرگ هم که نگاه بکنی، هر قدر اینا مراقبت میکردن، محافظه‌کاری به خرج میدادن، بازم لحظاتی هست که توی یک زمان بعد در یک مکان بعد قرار بگیرن و حسابی توی دردسر بیفتن. امید و آلوین و رجینالد، این 3 نفر توی تمام ماهایی که گذشته بود خیلی تلاش میکردن هر چی سوراخ سنبه قانونی هست پیدا بکنن که بتونن 0 تا 100 فعالیت‌های تجاری و مالیشون رو قانونی جلوه بدن و جای فرار هم داشته باشن. ولی همزمان با رشد اونا، پلیس ونکوور به همراه پلیس سوار نظام سلطنتی کانادا یه عملیاتی رو آغاز کرده بودن برای مقابله با باندهای کوچیک و متوسط، که یعنی باندهایی که مواد رو به دست خرده فروشان خیابانی میرسوندند. هدف این عملیات بازداشت همچین افرادی بود. دقیقاً وسط این عملیاته که عملیات خیلی مثلا بزرگ و خاصی هم نیست که اون روز توی نوامبر 2000 امید و آلوین رو توی خیابون میبینن، مشکوک میشن و بازداشتشون میکنن و تازه میفهمن او چه باندی تو این چند ماه اخیر رشد کرده و چه کارهایی کرده. خب اینا رو میبرن، بازداشت میکنن، بازجویی میکنن، ولی بازم امید قدرت خودش رو نشون میده اینجا. برعکس آلوین برادر زنش، امید موفق میشه توی بازجویی ها زیر بار نره، قبول نکنه چیزی رو، گردن نگیره، نگه اون مواد مال منه. میگه من بی ارتباطه، من چیزی رو به عهده نمیگیرم. ولی خب آلوین خیلی زود تو بازجویی ها کم آورد و اعتراف کرد که اصلا اون مال من بوده، امضا کرد پای اون برگه رو. اینجوری میشه که امید رو آزاد میکنن، مجبور میشن آزاد بکنن چون مدرک و سندی وجود نداشت برای محکوم کردنش. آلوین هم بهش یه حبس طولانی میدن، 11 ماهش رو میکشه، بعدم با وثیقه آزاد میشه. یعنی تا مدت ها این در واقع محکومیتش تموم نشده بود ولی با وثیقه آزاد بود. میشه حد زد از این نقطه به بعد امید دیگه چه فازی میگیره. اعتماد به نفسش خیلی بالاتر رفته، راههای بیشتری هم برای فرار از قانون یاد میگیره و در کنار اینا به یه در واقع نیمچه ترسی هم اگر تا اون موقع داشته دیگه از بین میره. اون نیمچه ترس هم تصمیم میگیره که خیلی توسعه بده، خیلی بزرگتر بکنه کسب و کار غیر قانونیش رو. میشینه به این فکر میکنه که خب ما از چه راه دیگه ای میتونیم پول در بیاریم. فهمیده بود اگه قرار باشه توی این حوزه قاچاق فقط روی مواد تمرکز بکنن اشتباهه. باید یه مسیر جدید و ترجیحاً بی ربط دیگه رو هم شروع بکنن که متکی فقط به یک مسیر نباشن. با نزدیکانش هم مشورت میکنه تا ببین آقا راه حل چیه، چیکار باید بکنن. اوایل دهه 2000 دنیای تکنولوژی و ارتباطات در حال یه تحول بزرگه. اینترنت دایالاب رایج شده، تلفن‌های ثابت و دیگه همه دارن، مهمترین ابزار ارتباطیه و فقط توی ایالات متحده امریکا بین 30 تا 40% مردم هم موبایل دارن. توی این وضعیت کلاهبردارای خلاقی پیدا می شدن که از این فناوری‌ها استفاده بکنن برای کلاهبرداری از مردم. امیدم میبینه او چقدر خوبه و چقدر وضعیت قانونگذاری فشله توی دنیا در این زمینه، تازه داره جا میفته، فعلا راه زیاده برای دور زدن قوانین. میگه این بهترین راهه که من میتونم به ظاهر یک شرکت قانونی تأسیس بکنم ولی در اصل خیلی راحت پول در بیارم.
و چند تا شرکت هم تأسیس میکنن، من جمله که مهمترین شرکتشون هم شد فرست بریتیش نشنال هولدینگ که اینا باز خیلی زود توسعه میدن و همین شرکت نشنال هولدینگ توی ریچموند و ونکوور و شهرهای دیگه توشون شعبه میزنن، یعنی هی بزرگ و بزرگتر میشه. کارشون چی بود؟ اینا یه سری کارمند رو استخدام میکردن که افراد سالمند و بازنشسته رو توی امریکا و کانادا و بریتانیا شناسایی بکنن. بعد با اینا تماس میگرفتن، به فرد پشت تلفن، به اون فرد سالمند بازنشسته هیجان میدادن که ما به شما تبریک میگیم، شما برنده یه جایزه مثلا چند هزار دلاری شدید و ما میخوایم شما رو راهنمایی بکنیم که چطوری این جایزه رو پس بگیرید. شاید شما هم خیلی سال پیش همون موقع ها، حالا یه خورده بعدتر، تو ایران همچین چیزایی رو گرفته بودید، مثلا ایمیل های زیاد اون موقع میومد این مدلی. قبلترش تو امریکای شمالی خیلی رایج بوده. بعد برای اینکه شناسایی هم بکنن این افراد رو، بتونن آقا کی چی کار از اینها، می اومدن مثلا بلیط های جعلی لاتاری میفروختن یا مسابقات الکی برگزار میکردن. بعد میگفتن آره شما برنده شدید و میفهمیدن که این چند سالشه، چی کاره است، پس اندازی داره نداره. بعد اینجوری خب اون فرد رو قانع میکردن دیگه، رو میگه آره دیگه من واقعا بلیط لاتاری گرفتم یا تو مسابقه شرکت کردم الانم برنده شدم. اینجا بود که اون کارمند پشت تلفن میگفت فقط یه مسئله هست، ما تو این راه یه سری هزینه‌های پنهان و مالیات‌هایی داریم که باید بدیم اونا رو تا بتونیم جایزه رو برسونیم به دست شما. یه رقم کمی رو برامون بزنید تا این قضیه حل بشه، پول به دستتون برسه. فقط تو یکی از سوژه ها که بعدن FBI فاش کرد، یعنی منتشر کرد، از یه خانم اول $700 میگیرن که میگن در مقابل ما میخوایم 1,200,000 بهت پول بدیم. $700 که چیزی نیست. بعد چند وقت میگن خب ما اون $700 حل شد قضیهش، یه $5,000 دیگه هم باید به ما بدی. زمانی که هی رو مخش کار کرده، این دیگه کامل تسلیم شده جلو اینا و همینجوری که مشخص شد تو اون گزارش FBI تا $20,000 رو نهایتا گرفتن از این خانم که بخش زیادی از پسندازش بود. تقریبا اکثر قربانی هم همینجوری بودن و اکثرا بخش مهمی از پسنداز زندگیشون رو میدادن. پلیس سوار نظام سلطنتی کانادا هم تو تمام ماه‌های بعد از دستگیری اینا، بعد از 2000، امید رو دورادور زیر نظر داشت، ولی خب کاری نمیتونستن علیهش بکنن و اینم از زرنگی امید بود که هیچ وقت دم به تله نمیداد. ولی تو امریکا قضیه متفاوت بود. 3 سال گذشت، ژانویه 2003 دادگاه فدرالی توی کالیفرنیا حکم بازداشت صادر میکنه برای امید، چون خیلی شکایات زیاد بوده و از شرکتشون FBI هم شروع کرده بود به تحقیق کردن، فهمیده بود تخمیناً حدود 3 میلیون دلار اینها از آدم‌ها کلاهبرداری کردن. ببینید چقدر زیاد بوده تعداد قربانی‌ها. ولی خب این حکم تأثیر رو کار و زندگی امید نداشت، چون که قرار نبود بره به امریکا تا بتونن بازداشتش بکنن. حکم بین المللی و اینا هم صادر نشده بود. در ادامه خب امریکا میره سراغ حکم استرداد که بگیرتش از کانادا، ولی خب اینم خیلی روند پیچیده‌ای داشت، به این سادگی‌ها نبود. امیدم پرمننت رزیدنت بود توی کانادا که اقامت دائمی در واقع داشت و خیلی از حقوق شهروندی رو داشت به غیر حالا 2-3 مورد. اینجوری بود که نمیتونستن به این راحتی ها بدنش به امریکایی‌ها. تو خود کانادا هم تلاش ها زیاد شده بود برای زدن امید. مثلا به 2004 که رسیدن، به خاطر نقشی که این آدم توی مافیا داشت، این در واقع براشون مسجل شد که این آدم چی کار است، شروع کردن به پیشبرد مراحل اخراجش از کشور. میگفتن این دیگه به کل کانادا داره ماریجوانا و کوکائین میفروشه، فعالیت‌های مختلف مثلا پولشویی و کلاهبرداری و اینا داره. ولی خب نه اخراجش از کشور و نه محکومیتش توی دادگاه به این سادگی ها نبود. امیدم با وجود تمام این فشارها همچنان مونده بود توی کانادا. دست و پا میزد تا قوی تر بشه، ثروتمندتر بشه. شروع کرده بودن خودروهای مسروقه رو ارزون می‌خریدن، گرون می‌فروختن. همون ایرانی هایی که برای اینا کار می‌کردن این خودروها رو مدیریت می‌کردن. بسته‌های پول و مواد رو تحویل می‌گرفتن، تحویل می‌دادن. دادگاه کانادا بعدا فهمید که باند امید تحویلی فقط توی یک ماه $654,000 از فروش فقط مواد کاسب شده بوده. این مثلا یکی از حالا گزارش هاست. این وضعیت رو 2005 پیش میره. اون سال حتی یه دادگاه هم براش برگزار کردن اوایل 2005. 3 نفر اومدن علیه امید شهادت دادن، ولی قاضی دادگاه شهادتشون رو ساختگی تشخیص داد. واقعا هم ساختگی بوده و باز امید آزاد بود.
ضمناً یه وکیل حرفه‌ای هم داشت به اسم آماندیپ سینگ که این یکی از برجسته‌ترین وکلای کانادا بود. تو کارنامه‌اش مثلا دفاع از راکش ساکسنا هست، یه بانکدار میلیاردر فراری بود که مثلا این خیلی براش دستاورد بود برای آماندیپ. اینم تمام قد پشت امید و مافیای امید بود و در مقابل محکومیتش توی کانادا و استردادش به امریکا مقاومت میکرد. ولی تو همین سال 2005 اتفاقی میفته که باعث میشه تمام محافظه‌کاری‌های امید و مراقبت‌های قانونی تیمش نقش بر هوا بشه. بخشی از شبکه تیم مافیای مواد اینها از طریق بسته‌های پستی کار میکردن، یعنی مواد رو بسته بندی میکردن، میفرستادن برای افراد، برای مشتریا، اونا پول رو نقدی همینجوری به صورت بسته‌های پستی میدادن. کل بیزنس این نبود ولی خب بخشش هم اینجوری اتفاق میافتاد. یکی از این شرکت‌های پستی شرکت پرولاتور بود که با قدمت خیلی زیادش بارها اینا ازش استفاده کرده بودن. و همون سال 2005 این پرولاتور یه انبار جدیدی توی ریچموند تأسیس میکنه. مافیای تحویلی هم رو میارن به استفاده از انبار ریچموند برای نقل و انتقالایی که تو مناطق نزدیک به ریچموند قرار بود انجام بشه. یه بار قرار بود یکی از بسته هایی که برای امید میاد تو همین انبار ریچموند به دستشون برسه و خب هر چقدر میمونن منتظر میمونن خبری نمیشه. اولین بار تماس میگیره و تلفنی به مسئول و اپراتور اونجا میگه این قضیه رو، میبینه نه اینا پیگیری نمیکنن. پا میشه حضوری میره انبار ریچموند، ازشون میخواد تا هر طور شده این قضیه رو پیگیری بکنن، بازم چیز جدی اونا نمیبینه. رئیس انبار یه فردی بود به اسم رابرت کندیدو، این خیلی جدیت به خرج نمیداد و میگه با شما پیگیری میکنیم و اتفاقی نمیفته. اینم بگم که کلن این شرکت پرولاتور تو تمام سالهایی که فعالیت کرده بارها از این مدل شکایت ها ازش شده و کلا انگار برای یه سری از چنین شرکت ها و کمپانی هایی پذیرفته شده است که آقا هر از گاهی یه چیزی گم میشه دیگه، حالا پیدا هم نشد انگار ماجرا این بود، خیلی عادی بوده براشون. یه بار دیگه باز امید حضوراً میره و میخواد از رابرت کندیدو که آقا تمام کارکنانی که تو اون شیفتی که بسته رسیده اینجا بودن، اینجا حضور داشتن رو ردیف کن تا من بتونم از اینا سوال جواب کنم، ولی رابرت اجازه این کارم نمیده. خود کندیدو بعداً تعریف میکنه، تو رسانه‌ها هست که امید تحویلی دفعه آخر با عصبانیت تمام میاد و میگه ببین تو این بسته‌ای که قرار بود به دست من برسه $350,000 پول بوده، به خاطر معاملاتم با یه گروه خطرناک میشناسی هلز انجلز و اگر این پول به دست من نرسه اتفاقات بدی برای تو تیمت و نیروهات میفته. اینجا تازه کندیدو میفهمه قضیه چی و اصلا با کی طرفه. امید میگه نیروهای من رفتن کل ماجرا رو بررسی کردن، تمام لیست ها رو و اون چک لیست ها رو بررسی کردن، فهمیدن اون بسته تا خود این انبار ریچموند سالم و با موفقیت اومده و ماجرا هر چی بوده تو انبار تو اتفاق افتاده. دیگه رابرت با اون ترسی که ایجاد شده توش و فهمیده خیلی جدیه پیگیری میکنه. به امید میگه ببین ما متوجه شدیم اون شیفت فقط یک کارگر مشغول کار بوده تو اون بخشی که بسته ها میرسه، اون کارگر هم اصالتا ویتنامیه، دقیقاً از اون شیفت به بعد هم دیگه بر نمیگرده سر کار این یارو، اسمش هم رسانه‌ای نشده. و وقتی هم من بهش زنگ زدم بگم چرا نمیای، گفتم من همسرم تصادف کرده و ما مجبوریم فعلا برگردیم ویتنام، حالا معلوم نیست چی بشه کی برگردیم. اینجا دیگه امید مطمئن میشه که قضیه چیه و یه کارگر پیک مهاجر پولش رو خورده، دستش هم به جایی بند نیست که چیکار میخواد بکنه، مثلا قانونی که نمیتونه برای $350,000 حاصل از فروش مواد مثلا شکایت بکنه. اینم اضافه بکنم پلیس بعداً تو گزارشاش میگه $200,000، تو برخی از منابع هم $300,000 عنوان شده، حالا بالاخره یکی از این مبالغ بوده دیگه، چون اون 350 هم که این میگه شاید بلوف باشه. امید توی این نقطه توی این ماجرا حق داشت که قضیه رو شدید پیگیری بکنه. خب یعنی حق داشت از بابت فعالیت باندهای مافیایی میگم دیگه، نه از لحاظ اخلاقی و قانونی. کلا این مدل باندها اعتبار و برند براشون همه چیزه. یه بار اجازه بدن یه نفر پولشون رو بخوره، هر قدرم براشون پول ناچیز باشه، عملا راه باز شده که دیگران هم بیان همین کار رو انجام بدن. باید یه جا این قضیه رو قطع بکنن. دستور میده به همین خاطر که برن زندگی و تمام اطرافیان اون کارگر رو رصد بکنن و ببینن به چی میرسن. در آخر میفهمن برادرزن اون یارو که دیگه نیست تو همین نزدیکی های خودشون داره زندگی میکنه، حتی یه مرسدس بنز هم تو آگهی ها برای فروش گذاشته.
قضیه پس خیلی دیگه مشخصه که چیکار باید بکنن. برنامه میریزن و 2 نفر از نیروهای امید با این یارو تماس میگیرن که آقا ما میخوایم بیایم ببینیم و بخریم این بنز شما رو. اونم میگه باشه. 10 شب میرن سمت خونش، ماشین رو یه برانداز میکنن و میگن خب ما باید تستش هم بکنیم دیگه قبل اینکه تصمیممون نهایی بشه. اونم میگه باشه. قرار میشه از این 2 نفر که با پورش رفتن در خونه یارو، یکیشون سوار مرسدس بنز بشه، برادر زن طرف هم که اسم مستعارش دیتیه چون اسم اینم فاش نشده تو رسانه ها، دیتی و یکی از نیروهای امید سوار بنز بشن. اون نیروی امید در واقع پشت فرمونه که ببینه ماشین چطوریه. این پورش هم که دنبالشون میره دیگه. اینا راه میافتن و میرن یه چند دقیقه رانندگی میکنن و یهو دیتی متوجه میشه که اینا افتادن تو جاده خاکی، اصلا دیگه از شهر دارن خارج میشن. قبل اینکه بخواد اصلا اعتراضی بکنه و بفهمه ماجرا چیه، میفهمه یه ماشین دیگه هم اضافه شده به این اسکورت کنندگانش. قشنگ طرز میشه فهمید همه وجودش رو میگیره و 10:30 شب توی یک موقعیت وحشتناکی وسط بیابون دستشو پاشو همه چیشو بستن، اسلحه رو سرش گذاشتن و در حال بازجویی شدنه. این یه تیکه رو، یعنی تقریبا 1 دقیقه بعد رو، اگه با بچه کوچیک دارید گوش میبینید یا اگر یه آدم حساسی هستید کلاً پیشنهاد میکنم بزنید بره جلوتر. و برای این کار پایین، اگر با یوتیوب دارید میبینید، پایین تصویر نوار قرمزی هست که نشون میده دقیقه چنده. اونو یه خورده ببرید جلوتر، من فهرست بندی کردم، بندازید توی مثلا چند ثانیه بعد که فهرست بعدیه. یکو بعد این موقعیت میبینه که یه فردی میاد جلوش که همون امید تحویلیه، مقابلش میشینه و میگه ببین ما فقط 2-3 ساعت فرصت داریم که از تو در بیاریم این دوماد شما کجاست. و اینم گویا واقعا خبر نداشته این دیتی. خیلی کتکش میزنن نیروهای امید دیگه خودش میره و اینا شروع میکنن زدنش با هر وسیله‌ای که میتونستن این رو میزنن. و اینم واقعا میگفت آقا من خبر ندارم، نمیدونم مثلا چیه. ببینن که نه فایده ای نداره و اونا فرضشون بر اینه که این خبر داره دیگه. شروع میکنن به نقشه و در واقع تاکتیک پلیس خوب پلیس بد. یه تعداد که داشتن این رو بازجویی میکردن وحشیانه، خیلی هم بد کتکش زده بودن، میگن ببین همین حالا چند نفر از ما جلوی خونت وایسادن و منتظر دستور ما هن تا برن به همسر تجاوز کنن و بعدم بکشنش. آماری هم که بهش میدن، مشخصاتی هم که میدن، این باور میکنه، میفهمه آره دیگه اینا جلوی خونه ما هن. و علاوه بر اون اگه این بازی رو ادامه بدیم ما سر خودت هم همین کار رو انجام میدیم، تجاوز میکنیم. دیتی میگه من انقدر که ترس به وجودم افتاده بود نمیفهمیدم چی داره میشه، فقط یه لحظه احساس کردم یه تیغ تیز رو روی گردم، یعنی روی ستون فقراتم دارم میکشم پایین. چند ثانیه بعد تیغ رفت روی باسنم، فقط حسش میکردم. بعد اون یه چوب با سر گرد نشونم دادن، گفتن با این میخوایم حالا حسابی آزارت بدیم. حالا دیگه من کلمه ها رو نمیگم. باز منو لختم کردن، تحقیرم کردن، آلتمو گذاشتن توی آب سرد، تیغ رو جلوی چشم گرفتن، گفتن اگر دیگه واقعا نگی ما آلت تو همینجا میبریم. و چون این موقعیت که دیگه این احتمالاً داشته قلبش وای میستاده، امید بر میگرده و یهو سعی میکنه اون بازجوها رو که در اصل نیروهای خودش بودن دیگه، اینا رو سعی میکنه کنار بزنه. میگه نه این چه کاریه، این حرف میزنه، نیازی به این کارا نیست. در نقش پلیس خوب ظاهر میشه، دیتی رو نجات میده. همه اینها رو سر دیتی میارن و ببینن مثلا شده 1:30-2 شب، هنوز هیچی نگفته راجع به دوماده دیگه. امید اینجا واقعا مطمئن میشه آقا این چیزی برای گفتن نداره دیگه. وقتی همه بلاها سرش اومد و چیزی که ما میخوایم رو نگفته پس بیفایده است. تهدیدش هم میکنن که اگر از اینجا که میری کوچکترین اطلاعاتی به پلیس بدی تمام اون تهدیدها رو واقعا عملی میکنیم. چشمشو میبندن، دست و باشو میبندن و سوار ماشین میکنن و میبرن میندازن خیابون اطراف خونه. این مرد با اسم مستعار دیتی برمیگرده خونه، میبینه همسرش نصف شب خیلی ترسیده با چشمای خیس نشسته منتظر و جلوتر که میره میفهمه یه افسر پلیس از پلیس سلطنتی کانادا هم کنارشه. دقیق گفته نشده پلیس چرا اون لحظه اونجا بوده، چون احتمالاً خب همسر مشکوک شده بوده، این دیر کرده بوده، شاید چیزی هم تو محله واقعا دیده بوده از حضور اونها، به پلیس اطلاع داده بوده. ولی اینکه پلیس کانادا که مدت‌ها بود این امید و تیمش رو دورا دور، حالا نه خیلی جدی، تعقیب می‌کردن چرا دقیقاً اونا اومدن اینجا، اینا گفته نشده. ولی خب ممکنه از یه چیزایی سر در آورده بودن، یه بویی برده بودن. الان که این آدم تو خونش نشسته 2:30 نصف شبه،
افسر پلیس ازش کمک میخواد، میگه ببین ما نزدیکیم به بازداشت این آدم، تو فقط باید توضیح بدی، اطلاعات بدی. اینم ترسیده اصلا نمیتونه حرف بزنه. چندین دقیقه رو مخ این کار میکنن، فشار میارن بهش و قانع میشه که هر چیزی که دیده رو بگه. اطلاعات خیلی خوبی هم در اختیار پلیس میذاره. حتی تقریبا میتونن مطمئن بشن این فرد رو برده بودن به ساختمون پلاتینیوم تاج، همون جایی که کسب و کار اجاره و معامله ماشین رو انجام میدن. و حتی برادر زنش یعنی آلوین که قبلا چند سال پیش با وثیقه آزاد شده بوده هم بخشی از این عملیات بوده. پس عملیات جدیدی رو پلیس شروع میکنه، پلیس سلطنتی با حکم دادگاه شروع میکنن شنود کردن خودش و تیمش، تعقیب دقیق و هر کاری که میتونستن انجام میدن. و همون سال این 2005 موقعی که این قصد داشت توی فرودگاه بره به تورنتو منتظر شروع پرواز بود، مامورا میریزند و امید رو این بار با دست پر بازداشتش میکنن. دیگه فرایند دادگاهی کردن و محاکمه شروع میشه. همزمان درخواست استرداد امریکا هم سر جاشه. اول موفق به استرداد یکی از برادر خانوماش یعنی رجینالد میشن و یکی دیگه از دستیارای مهمش به اسم اسکوایرز. بقیه اعضای مهم و حتی خود آلوین رو هم که به حسابشون میرسن. ولی خود امید هنوز سوژه سختیه برای پلیس کانادا. وکیلش آماندیپ هم تا میتونه زمان میخره که نه اینا محاکمش کنن نه بتونن بفرستنش امریکا. جرمش تو خود کانادا هم خیلی سنگینه دیگه، مدیریت باند و قاچاق و کلاهبرداری و اینا کم بود، حالا آدمربایی و تجاوز هم اضافه شده. امید رو میفرستن توی یک مرکز پیش محاکماتی فوق یعنی با حد اکثر امنیت به اسم نورث فریزر. اینجا مکانی بود که 2001 تأسیس شده بود، به شدت شرایط امنیتی سختگیرانه‌ای توش حاکم بوده و هنوز هم هست و فکر فرار تا اون موقع اصلا به ذهن کسی خطور نکرده بود. امیدم اگر احیانا حالا بر حسب اون شخصیت جاه طلبی ازش شناختیم فکری کرده بوده، مثلا یه ایده پردازی کوچیکی بوده، جدی نبوده براش. تا اینکه ماها میگذره، میمونه پیگیر وکیلش، داره کار میکنه، هی به این گزارش میده، ولی زمان داره میگذره به ضرر اینها. نوامبر 2007 میرسه و دیگه جدی‌تر شده قضیه استردادش به امریکا. میفهمه که نه واقعا دیگه حتی این وکیل هم خیلی ازش کاری بر نمیاد و خب وحشتناک بود براش دیگه. اگر این آدم پاش به امریکا میرسید انقدر پروندهش سنگین بود اونجا که بیچارهش میکردن. این شد که امید تحویلی اولین کسی بود که توی این مرکز نورث فریزر برای اولین بار خیلی جدی و عملی برنامه فرار رو آغاز کرد. اولش هم گویا به چند نفر از زندانیا پیشنهاد همکاری میده. تو گزارش‌های قانونی هم منتشر شده حرف از پیشنهاد $1,000,000 بوده. دقیقاً نگفته به چه کسانی، حالا به کارمندا بوده، به زندانیا بوده، ولی این پیشنهاد رو داده امید برای اینکه بتونه یک ایده‌ای پیدا بکنه، یک راهی پیدا بکنه. ولی واقعیت اینه که هیچ راهی وجود نداشت برای فرار. فقط تو محیط داخلی که اون کریدورها وجود داشت و اون سلول‌ها وجود داشت 100 تا دوربین امنیتی تعبیه شده بود. اینقدر بزرگم نبود ولی خب 100 تا دوربین زیاد بود و اپراتورها چشم بر نمی‌داشتن از این دوربینا. اگرم بر فرض محال موفق میشد از اونها عبور کنه، چند تا گیت مختلف بود، برجک ها بودن و خروجی اصلی بود، اصلا راه نداشت که بخواد فرار بکنه از اونجا. ولی نهایتاً تنها چاره خودش رو پیدا میکنه و اون راه حل، اون چاره هم اتفاقاً یکی از افسران نگهبان زندانه، یه افسری به اسم ادوین تیکنی که این ادوین بیش از 10 سال بود کار میکرد توی زندانها به عنوان نگهبان، با تجربه بود و همون کسی بود که امید شناساییش که کرد فهمید میتونه دقیقاً رو مخ همین آدم کار بکنه و بهش پیشنهاد بده. ادوین مشخص شد بعداً تو دادگاه هم ثابت شد که در اون موقع از یه افسردگی خیلی شدیدی رنج می‌برده. بعد قمارباز حرفه‌ای هم بود این آدم و تو اون زمان که به صورت بیمارگونه گفته شده قمار می‌کرد، استرس خیلی بالایی داشت، فشارهای خانوادگی روش بود. میشه فهمید همچین آدمی دم به دقیقه منتظر پولیه که بره قمار کنه و مصرف الکلش هم خیلی بالا بود. یه آدم ناامید، معتاد، افسرده عملاً بود. امید وقتی به این پیشنهادش رو میده و میگه من $50,000 بهت پول میدم اگر کمک بکنی، این میپذیره، اصلا به بعدش هم دیگه فکر نمیکنه، ولی میگه باشه من بهت کمک میکنم. بعدن خود همین ادوین گفت این بی اخلاقی امید بود که خیلی زود نقطه ضعف منو شناسایی کرد و رو همون دست گذاشت. بنابراین شب 15 نوامبر 2007
بعد از آخرین سرشماری که انجام میشه و نظارت میکنن نگهبانا، امید یک گوشه تاریک سلولش میره که لباس کادر نظافت زندان رو گذاشته بود. این لباس کادر نظافت یا همون نظافتچیای زندان رو هم ادوین بهش داده بود از قبل. آماده گذاشته این رو تنش میکنه، بعد روی تخت خوابش هم چند تا سنگ آجر میذاره، اونا هم از قبل آماده کرده بود، میچینه قشنگ با یه حالت مشخص، پتوی خودش رو هم میکشه که مثلا کسی از دور نگاه کرد انگار یه نفر خوابیده روی تخت. از اینجا به بعد رو کاملا دقیق و هماهنگ شده پیش میبرن. صبر میکنه تا زمانی که شیفت کاری کادر نظافت تموم بشه. تو یک زمان مشخص همه اینها از محوطه داخلی زندان خارج میشدن، میرفتن داخل حیاط، یه خورده استراحت میکردن، سیگاری میکشیدن، بعدش هر کی میرفت سراغ ادامه کار و برنامه خودش، کلا خارج میشد از اونجا. تو همون لحظه ببینید چقدر دقیق بوده دیگه، ادوین میاد به کمک این، امید از محوطه سلول ها خارج میشه، اون ادوینم با فاصله داره پشت سر این میره. امید یه تی دستش گرفته، سرش هم کامل پایینه، آروم آروم سالن رو تی میزنه و میره که به اولین خروجی برسه. همچنان ادوین تو تصاویرم مشخصه که با فاصله مشخص داره دنبال این میره. همینطوری آروم آروم زیر نظر 100 تا دوربین از 4 تا گیت رد میشن، هیچ کم به اینا شک نمیکنه. آخرین گیت رو که پشت سر میذارن، امید وارد حیاط میشه، میره کنار بقیه نیروهای نظافت. ادوینم برمیگرده میره دوباره سراغ همون کارهای خودش. خیلی زمان کوتاهی که میگذره، امید از در اصلی هم خارج میشه با همون لباس، صاف میره توی خیابون، سوار ماشینی میشه که از قبل هماهنگی‌هاش رو انجام داده بود و منتظر بودن که سوار کنن امید رو. این اتفاق میفته و برای ساعتها آب از آب تکون نمیخوره. یعنی تو منابع گفته شده که اصلا توی این مرکز هر 4 ساعت یک بار سرشماری انجام میشده. اگر این ماجرا واقعیت داشته باشه، یعنی بیشتر از یک سرشماری که انجام شده بود اینا متوجه فرار امید نشده بودن. یه فاجعه بود دیگه برای اون سیستمی که میگفتن ما حد اکثر امنیت رو داریم. از اینجا به بعد رو بخشش رو با روایت بازرس تونی فرحبخشیان پیش میریم. تونی یا سهیل فرحبخشیان که 29 سال جمعاً برای پلیس سلطنتی کانادا خدمت کرد، اون موقع میشه مسئول پیگیری، یا بهتر بگم یکی از مسئولین پیگیری این پرونده و کلا آدم مهمی هم بود تونی. یعنی تو تمام سالهای خدمتش خیلی متنوع بود کاراش، از مأموریت‌های حفاظت صلح سازمان ملل تو هاییتی بگیر تا عملیات‌های ضد جرم تو شهرهای مختلف و نهایتاً هم تو همین منطقه لاور مینلند شده بود بازرس بخش ای پلیس سلطنتی که باید با جرایم جدی و سازمان یافته فدرال مبارزه می‌کرد. تونی میگه ساعت 9:30 شب پنجشنبه از طرف نگهبانی زندان با ما تماس گرفتن. گفتن ما فهمیدیم که از ساعات بامداد شروع پنجشنبه یکی از محکومای خیلی مهم به اسم امید تحویلی تونسته فرار بکنه و ما هم نمیدونیم کجا رفته. بلافاصله تمام واحدهای پلیس تو کل لاور مینلند و بعدم تو کل کانادا با خبر میشن. عکس‌ها و مشخصات امید داره دست به دست میشه بین مامورا. و خب چنین فراری از همچین مرکزی، اونم یه همچین آدمی، خیلی زود میشه تیتر یک رسانه ها. الان جامعه ترسیده، میگن آقا چی قراره بشه و بازرس تونی فرحبخشیان مجبور اصلا بیاد عمومی این رو بیان بکنه که آقا این فرد برای مردم عادی خطری نداره. حالا اینکه این حرف چقدر جدی بوده و درست بوده بحثی دیگه است، ولی اینجوری حالا مجبور بگه و میگه این آدم فقط برای رقبا و دشمنان خودش خطرناکه توی باندهای مافیایی کانادا، خیالتون راحت باشه ولی ما میگیریمش. اینم خودش تناقض جالبیه ها. یعنی در حالی که تو اون سال تو کل کانادا پیچیده که یک گنگستر خطرناک ایرانی که همیشه هم با عنوان پرشین گنگستر ازش یاد میشه، این آدم فراریه و باعث ترس مردم شده، در طرف مقابل یکی از مسئولین پیگیری این پرونده خودش ایرانیه و آدم خیلی خوش سابقه هم است. اول از همه با همسرش پاملا تماس میگیرن. پاملا خب پاش گیر بود، نه تنها ساختمون پلاتینیوم تاچ برای مدت‌ها به اسم این بود، بلکه امید یه آپارتمان لوکس $750,000 رو هم به اسمش کرده بود. پاملا میگه که من خبر ندارم اصلا و مثلا ما مدت‌ها بود با هم دیگه ارتباط خاصی نداشتیم. امید فقط یه وقتایی میومد بچه‌ها رو میدید و تماس میگرفت که مثلا حال اونا رو بپرسه از من، چیز خاصی دیگه بین ما نبود. گویا طی روزها و هفته‌های بعد که خب امید همچنان فراریه، یه بار با پاملا تماس میگیره، 4 بار با وکیلش و یه بارم با مرکز پلیس تماس میگیره امید. اصل حرفش هم این بوده که آقا من توی تورنتو مخفیم، حاضرم معامله بکنم با شما.
مشکل اصلیش هم سر اون پرونده آدمربایی و تجاوز بود که 6 سال حبس بهش داده بودن. این میگفت اون برداشته بشه، فقط محکومیت‌های قبلی بمونه و چون ماها هم زندانی کشیده بتونه بعد یه مدت کوتاه آزاد بشه. طبیعتا پلیس هم که اصلا منطقی نیست همچین معاملی رو قبول بکنه. این هم البته ممکنه که میخواسته بازی در بیاره، مثلا حواسا رو پرت بکنه که گفته من تورنتو هم و حاضرم خودم رو لو بدم. چون خیلی زود اصلا همین خود تونی و دیگر پلیس ها به این جمع‌بندی میرسن که این حتی ممکنه برگشته باشه ایران، اونجا داره زندگی میکنه. حالا نه دقیقا چند روز بعدش در ادامه. از همون موقع تا همین حالا که این ویدیو رو دارید میبینید هیچ کس نفهمید امید کجاست و هنوز هم اسمش در لیست های مختلف هست. آوریل سال 2008 فوربس یک لیستی منتشر کرد با مشاوره FBI، یه لیست 10 نفره. افرادی مثل متو مسینا دنارو، داوود ابراهیم، الچاپو، حتی بن لادن که همشون فراری بودن اون موقع رو توی لیست قرار داد. یه مدت بعد یه گزارش جداگانه هم داد درباره امید تحویلی، یعنی اسم امید تو این لیست 10 نفره نیست ولی عملا اسمش رفت کنار اونا، یعنی تفاوت خیلی مثلا معناداری مثلا با اونا نداره. تو تمام سالهای بعد که امید همچنان فراریه و پلیس سلطنتی امریکا هم دائما داره جایزه تعیین شده رو بالاتر میبره، در واقع جایزه گذاشتن برای اطلاعاتی که منجر بشه به دستگیریش. الان هم حدوداً 2 میلیون دلاره آخرین آپدیتی که دادن. تو تمام این سالا کلی هم شایعه شکل گرفت راجع به سرنوشت امید. مثلا سپتامبر 2008 یه نفر 2 بار با پلیس کانادا تماس میگیره پشت سر هم، میگه امید من خبر دارم، مثلا میدونم که امید رو 5 تا گلوله کشتن، نمیگه توسط کی، و جنازش هم همین الان تو یخچال خونه منه و اگر پول خوبی بهم پیشنهاد بدید من این جنازه رو تحویلتون میدم، فقط چون جنازه بو گرفته، یعنی بازارگرمی هم میکنه، چون جنازه بو گرفته من نمیتونم اینو زیاد نگه دارم، مجبورم این رو بسوزونم، خیلی زود به من خبر بدید که اینو میگیرید از من یا نه. پلیس هم نتونسته بود تماس این آدم رو هر 2 بار هم رهگیری بکنه، ولی فقط متوجه شده بودن این از تورنتو داره تماس میگیره. همه اینها میتونه بازی‌های خود امید باشه، در حالی که میگم دیگه الان بحث سر اینه که اصلا این کدوم کشور هست و احتمال اینکه تو ایران باشه خیلی بالاست تو اون سالها. یه چند وقت بعد دوباره یه روزنامه‌ای به اسم نورث شور نیوز میاد با یه نفر مصاحبه میکنه و اون طرف ادعا میکنه که امیدو تو شرق کانادا دیده، در حالی که این استقرارش و زندگیش تو غرب بود. حتی آمار و تصویری هم که از خالکوبی‌های امید میده دقیقاً همون چیزیه که بوده. ولی خب پلیس واکنشش اینه که به همچین ادعاهایی اینه که آقا این اطلاعات بین مردم الان هست، همه میدونن خالکوبی‌ها این چه شکلی بوده، این چیز رو ثابت نمیکنه. به غیر اظهارات پلیس کانادا و شخص تونی فرابخشیان که میگفتن این احتمالا مدت زیادی تو کشور خودش ایران ساکن بوده، شاید هنوز هم هست، شاید هم حالا رفته، FBI گفت ما چند تا احتمال میدیم، یا آلمان یا اسپانیا یا کانادا و یا ایران این داره زندگی میکنه. و توی یکی از آخرین گزارش های FBI هم این بود که ممکنه الان با صورتی با گریمی داره زندگی میکنه که ریش پروفسوری داره، این همینقدر اطلاعات کلی و شاید اصلا نادرست. ادوین تیکنی هم به خاطر همکاریش با امید زیر فشاره تو اون سالها، خشم جامعه کانادا رو قشنگ برانگیخته. همکاراش تو زندان میگفتن این به ما خیانت کرده، خیلی ازش عصبانی بودن، جونش واقعا در خطر بود. اولش هم حرف از 10 سال حبس بود برای ادوین، دادگاه هم واقعا نمیخواست رحم بکنه بهش، ولی وکیلش بحث رو سمت این برد که آقا این افسردگی شدید داشت، امید از این سوء استفاده کرد، همینجوری پیش بردن و اول یه $100,000 وثیقه گرفتن، یه مدت آزاد شد، نهایتا یه حکم 3 ساله براش بریدن. ادوین هم رسما از همه عذرخواهی کرد و احتمالاً چیزی که بیشتر از هر چیزی ادوین رو آزار میداد این بود که اون $50,000 که امید قرار بود بهش بده رو هیچ وقت ازش نگرفت، یعنی سر اینم کلاه گذاشته بود. ادوین هم رفته بود تو اون لیست قربانیان کلاهبرداری امید. و همونطور که گفتم و باز باید تکرار بکنم، چیزی که این پرونده رو خیلی دیگه از لحاظ دراماتیک صرفا از لحاظ دراماتیک جذاب میکنه اینه که با وجود تمام این ماجراها این آدم هنوز بیرونه، دنبالشن جدی و هنوز نتونستن پیداش بکنن و احتمالاً همچنان داره به کاراش ادامه میده. بعد یه نکته دیگه هم هست که احتمالاً باعث میشه بیشتر ازش عصبانی باشن، اینه که امید اولین کسی بود که از نورث فریزر فرار کرد ولی آخرینش نبود. مدت‌ها بعد اون یه زندانی 39 ساله به اسم دین سایکس خودش رو به جای یکی از زندانی‌های جا زد که قرار بود آزاد بشه و اینجوری فرار کرد.
سال 2022 این دیگه جدیدترین مورد فراره. یه کسی که در واقع به اتهام قتل درجه 1 منتظر محاکمه بود به اسم رابیح الخلیل تونست فرار بکنه. مدلشون هم خیلی چیز دیگه نزدیکه. مثلا این رابیح الخلیل 2 نفر پیمانکار به عنوان پیمانکار تهویه هوا وارد زندان میشن که مثلا تعمیر کنن. اینا هم تیمی های رابیح بودن و بهش کمک میکنن تا فرار بکنه. این پرونده امید تحویلی بود. امیدوارم براتون جذاب بوده باشه. و یه نکته هم بگم که من خیلی تلاش کردم با آقای تونی یا سهیل فرحبخشیان ارتباط بگیرم که حالا یا راجبه این پرونده باشون صحبت بکنم یا حالا راجبه کلا موضوعات مختلف در مورد امنیت زنان، کودکان، در مورد حفاظت و امنیت فردی، فیزیکی، پرونده هایی که احتمالاً داشته و خصوصا همین اطلاعاتی که مطمئناً اطلاعات زیادی که در مورد امید دارن. به نظرم میتونیم یه مصاحبه خیلی جذاب با ایشون انجام بدیم. اگر احیانا کسی هست که با ایشون ارتباطی داره یا میتونه ارتباط بگیره، میشناسه ایشون رو، خیلی ممنون میشم کمک بکنه. من خودم تلاش کردم ارتباط بگیرم ولی خب موفق نشدم تا الان. اگر میتونید خیلی ممنون میشم ازتون. ایمیل هم هست توی دیسکریپشن. ممنون میشم که ارتباط برقرار بکنید با ایشون. ممنونم که همراه هم بودید. منتظر ویدیوهای بعدی باشید. کم کم میریم به سمت ویدیوهای تحقیقاتی و پژوهشی جدی‌تر تو خود ایران در مورد حالا جنایات مختلفی که اتفاق افتاده. ایده‌ای، سوژه‌ای، چیزی هم دوست دارید در موردش کار ساخته بشه، حتما بهم اطلاع بدید. دمتون گرم و فعلا بدرود.